روز اخیر رمضان است. امشب نماز تراویح نیست. چرا اینقدر غمگین هستم؟ چرا اینقدر غمگین هستم در حالی که فردا عید است؟ باید بسیار خوش می بودم. چی کم شده بالایم؟ از رمضان تا رمضان دیگر عین قصه. باید نماز زیاد می خواندم، قرآن زیاد تلاوت می کردم که زندگی ما تغییر می کرد. ما باید زندگی خودم تغییر می دادم. نوست بسیار شرمنده هستم. چطور گذاشتم که رمضانی قسم از دست من بره؟ چطور گذاشتم؟ تا هنوزم باور نمی کنم که چطور فرصت رمضان از دست دادم. این فرصت از دست دادم بدون اینکه تغییری در زندگی بیاید. چطور نتونستم از این فرصت استفاده کنم؟ چرا نتونستم از این فرصت برای تغییر زندگی خود استفاده کنم؟ یا الله، مرا در این لحظات اخیر ماه مبارک رمضان ببخش. در حقیقت طوری باید عبادت می کردم و مستحق بودی که عبادتت را انجام می دادم، انجام ندادم. اجازه ندهید رمضان دیگر از شما بگذرد. توبه نکردیم رمضان می رود، وقتی گران از کفمان می رود. این دهه آخر و شبهای قدر همچون نفس از تن و جان می رود، همچون نفس از تن و جان می رود. وای نبخشید مرا برکشید، همچو یک ماه بران می رود. آه صد افسوس که این ماه خوب زود ز پیشی همگان می رود. قدر ندانستم شب قدر نیز، از کف هر پیر و جوان می رود. دل نشد از پاک هنوز از گناه، این رمضان است دوان می رود. این رمضان است دوان می رود. این رمضان است دوان می رود. بار الها نظر کن ببخش، بختی خوشی پیر دلان می رود. آه کجا آن بلندی که باز دیده شود جانب آن می رود. توبه نکردیم رمضان می رود، وقتی گران از کفمان می رود. این دهه آخر و شبهای قدر همچون نفس از تن و جان می رود، همچون نفس از تن و جان می رود. دل نشد از پاک هنوز از گناه، این رمضان است که دوان